बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्لاस گذشته فکر میکنم که این درشن خوانده بودیم تا این درشن پیش رفته بودیم. کوشش کنید که ویدیوها را دیده باشید. من دو سه سال درس میتونم دیگه از مگر گفت میشه که در کجا چی را گفته بودم در کجا چی را نگفته بودم. دیگه خودتان ببینید، خودتان ویدیو را دیده باشید دیگه با میفهمید که در کلاس گذشته چی را خوانده بودیم چی را نخوانده بودیم. بخیر با فکر ما که ما تا دیتا را روان کرده بودیم در فارم. دیتا را چی کرده بودیم؟ در فارم روان کرده بودیم. حالا یک دو کار دیگه میکنیم که دیتا را میگیریم لیست میکنیم. دیتا را چی میکنیم؟ لیست میکنیم. دیتا را دیلیت میکنیم. دیتا را ادیت میکنیم. اندرشن شد. حالا دیتا را چی میکنیم؟ دیلیت میکنیم، لیست میکنیم و ادیت میکنیم. این سه چهار کار حالا میکنیم، انجام میدیم. دیگه به خاطر زو چی میکنیم بالا؟ به خاطر لیست کردن دیتا. به خاطر چی دیتا؟ لیست کردن دیتا. حالا میایم یک دینامیج دیتا را از اینجا روان میکنیم. دیتا را در اندکس روان میکنیم. ما یک ویو اندکس داریم نه. بالا ازی که کلیک کنیم به ویو چطور میریم؟ گو ٹو ویو. رایت کلیک کنید سر از اکشن گو ٹو ویو. شماره میبره به چه؟ شماره میبره به ویو. این ویو ماست نه؟ صحیح است؟ ها ریکارد است. این ویو ماست. در این ویو ما میخوایم که تمام دیتا را چی کنیم؟ در تیبل شو کنیم. در چی شو کنیم؟ در تیبل. دیتا را از کجا میگیریم؟ دیتا را از دیتابیس میگیریم. دیتا را از کجا میگیریم؟ از دیتابیس. دیتا را از دیتابیس چطور میگیریم؟ ساده طریقه است. میایم در کجا؟ اول ببینیم که کدام تیبل نشان میدیم. از تیبل टीचर डेटा निशान में तीन दे जा टेबल अस बना में ची बना में टीचर है ना बना में टीचर डेटास ई डेटा रमी गिरी मुझे देख लिस्ट शो में कनेम डिस्प्ले में कनेम सही द एसपी द वेब फॉर्म के खान दिम दो द ग्रिड व्यू डिस्प्ले में कनेम ने दे जा द टेबल डिस्प्ले में कनेम मी बिनिम कुछ तो डिस्प्ले में कनेम दो जो सादा तरीका बुद क्यूरी नश्ता में कदیم डेटा सेट فیل में कदیم डेटा सेट हमें गिरफ्तीम डेटा सोर्स में कदیم बची बग्रेड व्यू خلاص नहीं हमें قسم بود नहीं आलीजे قسم ना हमेशा خو ددانا چندانا استادس ددانا ما ام دیجه د کجا د کنټرولر ما ام دیتا رازوجه میگیریم دیتا رازوجه میگیریم به خاطر گرفتن دیتا دیگه چی कनेक्शन का रस नहीं ये कनेक्शन अगर बिगिरम बेखी बाला दे जोर को मुश्किल है नहीं कनेक्शन दे जोर में कदम सही कनेक्शन दे जोर कदम मैं पाइन दे डेटा रख सेलेक्ट में कदम क्यूरी नश्ता में कदम ची नश्ता में कदम क्यूरी सेलेक्ट क्यूरी नश्ता में कदम इज इक्वल टू सेलेक्ट ऑल फ्रॉम टीचर select all from teacher where नहीं जाए सही हमारा सेलेक्ट में करना है हमारा मिगिरम हमारा सेलेक्ट कदम पाइन स्क्यूएल कमांड जोड़ में करना स्क्यूएल कनेक्शन जोड़ में करना स्क्यूएल कनेक्शन खान इज इक्वल टू न्यू स्क्यूएल कनेक्शन ब कनेक्शन चीज़ पास में करना कनेक्शन स्ट्रिंग के पास में स्क्यूएल कमांड cmd इज इक्वल टू न्यू स्क्यूएल कमांड व कमांड क्यूरी पास में करना कनेक्शन पास में करना बखातर इसी की मैं डेटा सेट है डेटा टेबल फिल में करूँ देखा बैच करूँ राजिया देखा बैच करूँ इसे बेम हुआ एक डेटा एक स्क्यूएल के अडाप्टर जोड़ करूँ स्क्यूएल डेटा अडाप्टर da is equal to new स्क्यूएल डेटा अडाप्टर सही स्क्यूएल डेटा अडाप्टर बजी चीज़ पास में करूँ बजी cmd रे पास में करूँ cmd रे पास करूँ cmd के पास कदम वाले में एक डेटा टेबल जोड़ में करूँ डेटा टेबल dt इज इक्वल टू न्यू डेटा टेबल सही एरर में था मैम दे जा इंपोर्ट में करूँ सही शो तीर इंपोर्ट कदम वाले में da.fill कुछ डेटा टेबल फिल कर अली ची में करूँ अली अजीज डेटा रवान में करूँ बा ये सही कारिस नहीं डेटा रजू रवान में करूँ मुझे बखातर इजी मैं बायद
بعضی نمونه موضوع تیبل و به اندازه اینمی که چی فیلدز داره. چند فیلد داره؟ 1 2 3 4 5 فیلد داره. یک کلاس جور میکنم به نام تیچر و دو 5 فیلد به اینمی نام چی میکنم؟ اضافه میکنم. ایره در کجا؟ در مدل. میم در مدل این مدل در اینجا میم اد میکنم. چی اد میکنم؟ یک کلاس اد میکنم. کلاس نام میتم چی؟ کلاس نام میتم تیچر. کلاس نام میتم چی؟ اینه کلاس گرفتیم ویژوال سی شارپ کلاس شست و نام دادمش تیچر. اد کردم. سشت در اینجا لی 5 دانه پراپرتیز جور میکنم. چند دانه پراپرتیز؟ 5 دانه. اول پراپرتی اینتیجر است نامش چی؟ سایدیز. اول پراپرتی اینتیجر است نامش چی؟ سایدیز. آیدی بود نه اوجا. دویم پراپرتی جور میکنم بنا چیز string جور میکنم و name. صحیح نه؟ سیم پراپرتی جور میکنم به نام چی بود؟ این string است و چی است؟ father name است فکر میکنم. صحیح. چهارم پراپرتی جور میکنم این string است و این چیز ادرس است نه؟ دیگه پراپرتی جور میکنم این string است یا date است اوجا. date است نه؟ date time است. date time میگیری یا string میگیری مشکل نیست. در مثالی date time و string یک برتن بگم date of birth. وقتی که شما سیستم جور میکنی و دو سیستم مثلا شما میخواه که راپور ام به ما به عیسوی تاریخ بده، ام به ما به هجری شمسی تاریخ بده و به هجری قمری بعضی وقت میده. وقتی که قسم حالت بود که ام از هجری شمسی خواسته میشه، ام از میلادی خواسته میشه، با کوشش کنی که در دیتابیس دیجا که می رایت کلیک میکنی بالای دی در دیزاین دیجا دیت نگیری، دیتا تایپش دیت نگیری. دیتا تایپش چی بگیری؟ انوارچار بگیری. چی بگیری؟ انوارچار. چی؟ و علتش چیست؟ بعض اوقات بعض تاریخ می باشه که تو میخوای که ورده چی ثبت کنی؟ ورده هجری شمسی جا ثبت کنی. خود تاریخ دیجا در دیتا در فرماتش صحیح نمایه. مثلا دیجا کدام ماس که 28 است؟ فکر میکنم فبروری 28 است. فبروری 28 است نه؟ و ماه دوم هجری شمسی چند است؟ 31 است. دیگه اینجا اگه مثلا ما اینجا انتر میکنم ما هجری شمسی را شما سر کنیم، اگه دی دیت ما انتر میکنم 1401 است نه؟ 1401 است یا 1400 است؟ 1400 است. مثلا دویم ماه و چندم تاریخ 31 انتر میکنم، ایرر میده، میگی تو دیت نیست. چرا میگه که تاریخ 2 فبروری ماه فبروری 31 تاریخ نداره، دیگه اکسپت نمیکنه. به این خاطر باز چی میکنیم؟ ما ایره ده انوارچار سب میکنیم. ده چی سب میکنیم؟ ده انوارچار. بعد مسئله کنورژنش چطور حل میکنیم؟ بازو فنکشن جور میکنیم. ام ده سی شارپ فنکشن موجود است، ام ده اسکیل سرور فنکشن موجود است. کو فنکشن هجری شمسی را به میلادی تبدیل میکنه و میلادی را به چی؟ به هجری شمسی تبدیل میکنه. از اون فنکشن استفاده میکنیم. صحیح؟ خویرم من یه string گرفتم. حالا میم در کجا؟ دیجا میم و از تیچر یک لیستش جور میکنم. لیست چی را جور میکنم؟ تیچر. شما لیست در دیتا استرکچر خنده نه؟ لیست خنده، لینک لیست و چیزا رو خنده یا نه خنده. لیست چی میکرد؟ لیست میکرد. لیست چی قسم دیتا استرکچر؟ یک دانه لیست جور میکنم. چی جور میکنم؟ ویدیو شروع شد طالبان مخصوص. لیست جور میکنم. لیست چی رن؟ تیچر. لیست تیچر. میرا نام میتم لیست یا टीचर लिस्ट या टी लिस्ट हर चीज नाम के में थे सही नाम میتم چی टी लिस्ट सही या तना लिस्ट is equal to new टीचर लिस्ट इधर जोड़ कर
حالا من دایی یکی چی رو چی میکنم؟ اضافه میکنم. یک وریبل یک تیچر از اینجا میگیرم، از این دیتا تیبل یک تیچر میگیرم و اضافه میکنم اجده چی؟ دی لیست. یک تیچر میگیرم و اضافه میکنم ده چی؟ دی لیست. صحیح؟ چطور میکنم؟ حالا نشته میکنم لیست. خب یک فار لوپ باید اضافه نشته کنم که تا چند دفعه ایتریت شود. تا چند دفعه ایتریت شود؟ 4 دفعه. چند دفعه؟ 4 دفعه. چند دانه تیچر است اتریبیوت نی هر چقدر که سیریال چطور نشته کنم؟ خوی نشته کنم هر چقدر که است. صحیح شد؟ اینه میگه بهتر چقدر که است اینه می سیز خوی را بازی بفهمان. اینه میگه بسیز خوی را بازی بفهمان. data table dot rows dot count. ده تیبل چه تعداد روار چند بود تاسو نمو برو. صحیح؟ اینه میار چقدر که است بازی نمی زبان گفتیم. اونمو گفت صحیح. اونمو الگویشا گفته که خونه اشتکه دانی چنین قسم. صحیح؟ خب ما مالی چی میکنیم؟ یکی روش اضافه میکنیم. اشتا میکنیم list dot add. صحیح؟ list dot چی؟ list dot add. چی رات کو؟ به یک نو टीचर जोड़ को नौ चीज़ जोड़ को टीचर जोड़ को वगैरह देश को 8 को टीचर नेम दारा नेम इस मसाई में शबची नेम इस मसाई में शा डेटा टेबल कदम रो आयरो अवल आईडी रेज़ा फमें करें हमने आईडी रेज़ा फमें करें आज आयरो data table dot rows the कदम rows है I व the कदम column है 0 इरे भी के व convert को बची इरे convert को integer इरे बची convert को convert dot to integer ब्या पाई name अभी के चिरे भी की name is equal to name मसाई में शबची از کدام خانه بگی؟ از خانه یک بگی. از خانه چی بگی؟ یک بگی. میره به چی کنورت کو؟ با string. پایین بیا دیگه چی رو بگی؟ فادر نیم. فادر نیم مساوی میشه dot to string. فادر نیم در کدام خانه است؟ در خانه 2. بعد از این بیا چی رو بگی؟ ادرس بگی. ادرس در کدام خانه است؟ در خانه 3. دخانی چی؟ دخانی 3 بیا بعد از چی رو بگی؟ date of birth بگی چی رو بگی؟ date of birth مساوی میشه بزی to string دخانی چند است؟ دخانی 4 ایره گرفتیم لیست اد کردیم علی لیست روان میکنیم در کجا؟ این لیست در اینجا کتویو یک جای روان میکنیم این لیست کتویو یک جای چی میکنیم؟ روان میکنیم با حیث پارامتر رو چی میکنیم؟ پاس میکنیم. صحیح شد؟ لیست جور شد در لیست آیتمز اضافه کردم آیتمز از کجا گرفتم؟ دیتابیس گرفتم و ایره در کجا؟ اوجا روان کردم. صحیح؟ حالا من در اینجا در اندکس در اینجا این چیزا را در میکنم. صحیح؟ ایره در میکنم. صحیح؟ تازیجه خود جنجال نبود. این چیزا را چرا جو نیو टीचर میکنم کارا چرا میکنم؟ چرا که من اینجا تایپ لیست من چیز لیست چی را جور کردم؟ لیست टीचर را جور کردم. टीचर یک کلاس است. टीचर یک چیز یک کلاس. اگه من اشتا میکنم لیست استودنت را جور میکنم ایرر میده. این میگه که استودنت چیز؟ این میگه که استودنت من نمیشناسم. این میگه که استودنت من نمیشناسم. स्टूडेंट सही स्क्रीन है जो स्टूडेंट आशा सिस्टम कुछ आता है कि सिस्टम क्लास स्टूडेंट अजूर कदम ना कदम जो
دقی به این خاطر استودنت نمیشناسه، टीचर نمیشناسه، टीचर چرا نمیشناسه؟ टीचर بزی میشناسه که من دیگه کلاس टीचर جور کردم. اینی टीचर میشناسه و دایم تنها این ایدی و نیم فادر نیم ادرس و دیتا برت میشناسه. از टीचर ایمیل ادرسش می نمیشناسه. چرا نمیشناسه؟ که دیگه کدام پراپرتی نیست. ایمیل ادرس نیست. خویرات کدام میره روان کدام دیگه. علمم دی ایندکس. دی ایندکس میم از وجه از مدل خود دیتا را میگیرم. از مدل خود دیتا را کدام قسم دیتا است؟ دیتا ما د لیست است. دیتا ما د چیز د لیست است. از کدام پروژکت میگیرم؟ MVC application.models دیتا टीचर میگیرم. دیتا چی رو میگیرم؟ टीचर میگیرم. حالا میم دیگه یک تیبل جور میکنم. چی جور میکنم؟ تیبل. دیگه یک تیبل جور میکنم و در تیبل چی اضافه میکنم؟ یک टी हेड اضافه میکنم. چی اضافه میکنم؟ टी हेड. و در टी हेड چی اضافه میکنم؟ TR. و در TR چی اضافه میکنم؟ TD. چند دانه TD؟ 4 دانه TD یا 5 دانه TD. 5 دانه TD. یک TD. پایین میم از टी हेड با پایین یک چی جور میکنم؟ टी बॉडी. چی جور میکنم؟ टी बॉडी. در टी बॉडी چی میتم؟ علی در टी बॉडी اول टी हेड جور کنم. دیتاشه نیم فادر نیم آیدی رو شو کردنش ضرورتش نیست. ضرورتی میبینم من ضرورتی زون نیست. فادر نیم ادرس डेट ऑफ बर्थ به بعد دیگه چی؟ edit او delete. این دو کار کو صحیح edit و delete همیشه انجام میدیم. میم د टी बॉडी علی پایین دیجا علی چی میکنم؟ دیجا یک فار ایچ لوپ میکنم. نشته میکنم کدام لوپ؟ فار ایچ لوپ. فار ایچ لوپ د چی میگرده؟ د آیتمز و د کدام د هر د مدل که به مچی را پاس میکنه. از وجه که د لیست به مچی پاس شده و د مدل به ما د چی به ما د مدل. حالا میم دینمیج یک टी आर جور میکنم د داخلی ز لوپ. دیجا چی جور میکنم؟ टी आर و د टी आर داخل چند دانه टी डी نشته میکنم؟ دیجم اونم 6 دانه टी डी را نشته میکنم. چند دانه टी डी؟ 6 دانه یا 5 دانه. edit و delete دا یک جای نشته میکنم. اینجا نشته میکنم اکشن. دی اول به ما چی رو شو میکنه؟ دی به ما ات item dot name شو میکنه. دی دوم به ما ات item dot father name شو میکنه. دی سوم به ما ات item dot address شو میکنه. و دی چهارم ات item dot date of birth شو میکنه. و دی چی را؟ دی یک ا تیگ میتیم. چی میتیم؟ یک ا تیگ میتیم و اینجا نشته میکنیم edit. یک دیگه ا تیگ میتیم یک دیگه ا تیگ میتیم delete. چی؟ edit او چی؟ delete. میبینیم که کار میده یا نمیده. لاری process with an ID of 1396 is not running. این قسم ایرر که برتان داد اکثر وجزی می باشه که بیایی در کجا در اینمی فولدر پروژکت تان. در چی بیایی؟ در فولدر پروژکت تان اوپن فایل اکسپلورر. اکثر اوقات ریزنشی می باشه که دیجا آمده ایره کلوز کنی. ویژوال استودیو تانه چی کنی؟ کلوز کنی. ویژوال استودیو را کلوز کردم. دیجا دات ویس یک فایل است. می بینی یک فولدر است. اینمی فولدر بگیری ڈیلیٹ کنی. ڈیلیٹ کردی
ये फोल्डर डिलीट कर दी बी पास अली चिकने ओपन कोने डॉट वीज फोल्डर डिलीट कोने बी पास सिस चिरे ओपन कोने इरा ओपन कोने बनामी ची بود प्रोजेक्ट तन MVC application yes MVC application अमित ने میبینی که ایرر نرفته از بین